امشب در 24 مایک والتز مشاور امنیت ملی کاخ سفید میگه آمریکا به دنبال برچیدن کامل برنامه هسته ایرانه. همه آمادگی دارن و این آمادگی باعث میشه که برای ما مسئولیت ایجاد میکنه. این آمادگی برای ما. وزیر خارجه ایران هم میگه جمهوری اسلامی برای جنگ آماده است. و به دنبال ادامه نارامی‌ها در ترکیه، اردوغان اپوزیسیون رو به تحریک مردم متهم کرد. بیش از 1100 معترض از جمله چند خبرنگار بازداشت شدند. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. مشاور امنیت ملی کاخ سفید میگه دولت دونالد ترامپ به دنبال برچیدن کامل برنامه هسته ایرانه. مایک والتز در مصاحبه با شبکه CBS گفته ایران باید به طور شفاف از برنامه تسلیحاتی و موشکیش دست بکشه وگرنه به گفته او خاورمیانه درگیر رقابت تسلیحاتی خطرناکی میشه. برچیدن کامل. ایران باید برنامه‌اش را طوری کنار بگذارد که همه جهان آن را ببیند. همانطور که رئیس جمهور ترامپ گفته این موضوع به نقطه حساسی رسیده است. همه گزینه‌ها روی میز است. در همین حال وزیر خارجه ایران با اشاره به نامه ترامپ به خامنه‌ای گفته جمهوری اسلامی فعلا به مذاکره غیر مستقیم با آمریکا تمایل داره. عباس عراقچی گفته برجام میتونه مبنای گفتگوها باشه اما به گفته او با شکل فعلی توافق قابل احیا نیست. از سوی دیگه کایا کالاس مسئول سیاست خارجه اتحادیه اروپا در نشست خبری با وزیر خارجه اسرائیل هشدار داده جمهوری اسلامی هرگز نباید به سلاح هسته‌ای دست پیدا کنه. خبرنگارمون سمیرا قرایی از وزارت خارجه آمریکا با ماست. سمیرا، با این گفته‌های مایک والتز مشاور امنیت ملی کاخ سفید شروع بکنیم. به گمانم یکی از روشن‌ترین مواضعی هستش که تا به امروز دولت ترامپ در مورد برنامه هسته ایران در رسانه‌های عمومی منتشر کرده. فرداد آقای والتز با فیس نیشن صحبت کرده، خیلی روشن، صریح و قاطع میگه که جمهوری اسلامی باید به کل برنامه هسته خودش رو بگذاره کنار و جمله بندی که داره، شکل حرف زدنش خیلی روشنه که میخواد اتفاقا اطمینان حاصل کنه که جای هیچ گونه شک و شبهه‌ای نمونده که حالا آیا جمهوری اسلامی بخواد در جریان مذاکرات در یک حدی از غنیسازی رو انجام بده یا نه، کدام بخش جنبه و ابعادی از برنامه هسته خودش رو بخواد نگه داره یا نه. آقای والتز خیلی روشن میگه که به کل برنامه هسته ایران باید کنار گذاشته بشه و این چیزیه که دونالد ترامپ مد نظر داره. یعنی وقتی بحث از مذاکره میشه، وقتی بحث از پیش شرط‌های مذاکره میشه، آنچه که مد نظر دولت ترامپ هست اینه که جمهوری اسلامی به کل این برنامه رو بخواد پیاده بکنه، یعنی از هم باز بکنه و بگذاره کنار. این نکته مهمیه برای خاطر اینکه از زمانی که آقای ویتکوف فرستاده آقای ترامپ در امور خاورمیانه گفتگویی با تاکر کارلسون کرده بود، یک شک و شبهاتی وجود داشت راجع به اینکه شاید یک محدودیتی رو آقای ترامپ بخواد بر برنامه هسته ایران وضع بکنه و صرفاً اینکه به کل این برنامه کنار گذاشته بشه مد نظر آقای ترامپ نیست. اما آقای والتز داریم می‌بینیم که صحبتاش انگار اون شک و شبهه‌ها رو داره به اونها جواب میده و داره اونها رو برطرف میکنه. بر اساس چیزی هم که امواج نیوز نوشته در وبسایت خبری خودش، یک خبر اختصاصی هست، به نظر میرسه که بحث غنیسازی 0% در نامه آقای ترامپ آمد. یعنی شما اصلا صفر غنیسازیتون نمیتونید این کار رو انجام بدید. اون هم اضافه میکنه بر محکم کاری که لازم هست برای اون چیزی که آقای والتز داره میگه. از طرفی حرفای آقای عراقچی رو هم داریم. فرداد بریم بخشی از این صحبت‌ها رو بشنویم. این موضوع ما در این خصوص کاملا روشن هست. جمهوری اسلامی ایران تحت فشار حداکثری، تحت تهدیداتی که داره صورت میگیره، قطعا وارد مذاکره با آمریکا به صورت مستقیم نخواهد شد. این سیاست روشن ماست تا زمانی که به هر حال تحولی در رویکرد طرف مقابل نسبت به جمهوری اسلامی ایران و نسبت به مردم ایران صورت بگیره. چشماندازی که الان وجود داره این هست که با اتهاماتی که هر روز زده میشه، با سیاست‌هایی که هر روز اعلام میشه، با درخواست‌های غیر معقول و غیر قابل پذیرشی که هر روز گفته میشه و درخواست میشه، ما وارد هیچ
مذاکره مستقیمی با طرف آمریکایی نخواهیم شد. البته راه برای مذاکرات غیر مستقیم باز هست و ما از کانال‌های مختلفی این کار رو امکان انجامش رو داریم. فردا آقای عراقچی به مذاکره مستقیم غیر مستقیم داره اشاره میکنه. مذاکره مستقیم در کار نخواهد بود به خاطر اون کارزار فشار حداکثری تهدیداتی که علیه جمهوری اسلامی ایالات متحده پیاده کرده. اما بحث اینه که جمهوری اسلامی هرگز مایل به مذاکره مستقیم با ایالات متحده نبوده. در واقع این یک خط قرمز بسیار بزرگی هست و اینکه الان آقای عراقچی این رو میگه به این معنی نیست که اصل و بنا بر این بوده که مذاکره مستقیم انجام بشه که حالا به خاطر کارزار فشار حداکثری انجام نخواهد شد. مذاکره غیر مستقیم هم همواره کانالش بین ایالات متحده و جمهوری اسلامی وجود داشته. بحث اینجاست که در دولت بایدن اون مذاکرات غیر مستقیم رو هر زمانی که اراده می‌کردن ازش استفاده می‌کردن. مثل چند ماه بعد از قتل حکومتی مهسا ژینا امینی این کارو کردند. الان میدونیم به گواه اون چیزی که آقای ویتکوف در گفتگوی خودش با تاکر گفت. بحث اینجاست که جمهوری اسلامی بعد از یک روز بعد از اینکه اون نامه را از انور قرقاش گرفت، نامه ترامپ رو به علی خامنه‌ای، شروع کرده نه از یک کانال، از چندین کانال، از کشورهای مختلف پیام خودش رو برای ایالات متحده فرستاده. ما نمیدونیم چه گفتند. اینها همچنان دارن راجع به این صحبت میکنند که نامه تهدیدآمیزه و ما زیر فشار تهدید صحبت نمیکنیم، ولی میدونیم که همین کانال غیر مستقیمی که آقای عراقچی میگه بازه، بله باز، از فردای دریافت نامه هم اینها دارن از اون کانال ها استفاده میکنند. سیگنال ایالات متحده با آنچه که جمهوری اسلامی بهشون گفته هم بسیار روشنه. حرفای آقای والتز است که به کل باید این برنامه هسته‌ای کنار گذاشته بشه. حالا بجز اون بحث نیابتی ها، بحث حمایت از حزب الله لبنان هست، بحث انحلال هشت و شبی، اینها مواردی هست که در اخبار غیر معتبر، یعنی اخباری که از منابع رسمی با نام و نشان اینها نیامده، میدونیم اینها ممکنه در اون نامه بوده باشه یا نبوده باشه. امواج نیوز میگه بحث نیابتی ها و بحث منطقه در نامه نبوده، بیشتر تمرکز روی هسته‌ای و موشکی بوده، ولی خب در منابع دیگر ما شنیدیم که بحث نیابتی ها هم مطرحه. این که دونالد ترامپ در اون نامه با جزئیات چه نوشته هنوز نمیدونیم. جمهوری اسلامی بنا نداره اون نامه رو به شکل رسمی منتشر بکنه، ولی میدونیم در حوزه هسته‌ای که بیشتر از همه محور توجه هست، آقای ترامپ و مشاور امنیت ملیش موضع خودشون رو روشن کردن و جمهوری اسلامی باید تصمیم بگیره که آیا با به کل کنار گذاشتن برنامه هسته‌ایش راضی هست با این مسئله که بعد بخواد در مذاکرات رو باز بکنه یا نه. و مذاکرات هم به نظر میرسه که ممکنه بخواد در خاک امارات متحده عربی انجام بشه. پیام رسان امارات متحده عربی بوده. نمیدونیم که آیا ایالات متحده است که امارات رو انتخاب کرده یا امارات بوده که ابراز علاقه کرده که بخواد درگیر مذاکرات بشه. پیش از این به شکل سنتی امارات چندان در بحث هسته‌ای ایران نمی ایستاد بین ایالات متحده و جمهوری اسلامی، ولی الان داریم می‌بینیم که امارات ایستاده، نامه رو رسوندند و ممکنه یک دور مذاکرات محدود بخواد در داخل خاک امارات برگزار بشه، چون این هم زیاد از سمت دولت ترامپ ما شنیدیم که میخوان گزینه نظامی رو در ابتدای امر ازش استفاده نکنن و شاید این مسئله رو بشه بدون متوسل شدن به گزینه نظامی از طریق دیپلماسی حلش کرد. ممنونم از تو. سمیرا قرایی، همکارم از وزارت خارجه آمریکا در واشنگتن دی سی. در همین حال بنیاد دفاع از دموکراسی ها در گزارشی تازه با عنوان خلع سلاح هسته ایران، تنها توافقی که امنیت آمریکا و متحدانش رو تضمین میکنه خواهان خلع سلاح کامل و دائمی برنامه هسته ایران شده. نویسندگان این گزارش با اشاره به پیشرفت‌های هسته‌ای تهران و تهدید فوری اون تاکید کردند که هر گونه توافق با جمهوری اسلامی باید شامل توقف دائمی غنیسازی اورانیوم، افشای کامل فعالیت‌های تسلیحاتی گذشته و حال و همینطور نظارت‌های گسترده و بدون محدودیت توسط آژانس بین‌المللی انرژی اتمی باشه. بهنام طالبلو، پژوهشگر ارشد در بنیاد دفاع از دموکراسی از واشنگتن، با آقای طالبلو به نظر میاد که آنچه که بنیاد شما بهش اشاره میکنه تقریبا همون حرفایی هستش که آقای مایک والتز در گفتگو با فیس دی نیشن CBS زده. چطور یافتید حرفای او رو؟
ممنون از دعوتت فرداد خان. ببینید یه سری حرفای ضد نقیض در رابطه با برنامه هسته‌ای جمهوری اسلامی ایران تو این 2 ماه دولت دونالد ترامپ در حال حاضر زده. مثلا همون زمانی که خود آقای دونالد ترامپ اون بیانیه یا اون ممورندوم به اصطلاح امضا می‌کرده بود، میگفت که اتفاقا میل به این کار نداشت ولی کاری واجب در رابطه با مانع ایجاد کردن برای برنامه هسته‌ای جمهوری اسلامی. همزمان هم حرفای اخیر آقای والتز 2 یا 3 روز بعد از حرفای اخیر آقای استیو ویتکاف، نماینده ویژه دولت دونالد ترامپ در رابطه با خاورمیانه، و خود آقای ویتکاف 2-3 روز پیش در یک پادکست یا به عبارت دیگر یک ویدیوکست به یک خبرنگاری به نام تاکر کارلسن گفته بود که او اتفاقا میل دارد به تهران برود و اون اتفاقا میل دارد مذاکرات به نفع احسن انجام بشه. و اگه ما مرور کنیم به خواسته های سابق جامعه بین الملل تا حتی سازمان ملل در رابطه با جمهوری اسلامی، یک دلیلی که ما در بنیاد دفاع از دموکراسی و بقیه همکارانم و نویسندگان اون رپورتی که شما بهش اشاره کردید بسیار تاکید کردیم روی برچیدن برنامه هسته‌ای، اینه که جامعه بین الملل بیش از 20 سال نتونسته غنیسازی در جمهوری اسلامی رو به یک روز حتی به تعطیل کنه. واقعا فکر می‌کنید ویتکاف ممکنه به تهران بره؟ فعلا به اونایی که نگرانی چنین امری هستن، من گفتم خب باید رجوع کنیم به تاریخ دیگه. یعنی دفعه پیشی که نماینده ویژه یا دیپلمات‌های ارشد آمریکا در تهران بودن، اونا برای 444 روز گروگان بودن. برای همین به نظر من این امر طبیعی نیست، به احتمال زیاد رخ نمیده. ولی اگر هم یه سری نگران چنین چیزی هستن، خب ما باید ببینیم که در تالار، فقط تصور کنین، یعنی در تالار فرودگاه امام خمینی سرود ملی آمریکا داره سروده میشه روی میکروفون. اصلا چنین چیزی امکان پذیر نیست. اگرم امکان پذیر هست یعنی اینکه انقلاب اسلامی دیگه تموم شده. چه نکته‌ای به نظرتون ممکنه از حرفایی که به خصوص از وزیر خارجه جمهوری اسلامی میشنویم نقطه مشترک تهران و واشنگتن باشه و ممکنه یک جایی به یک توافقی برسن حداقل برای شروع مذاکرات؟ والا اینی که جمهوری اسلامی در این چند روز اخیر نتونسته یک جواب مستقیم بده و ابراز خرسندی در رابطه با مذاکرات مستقیم با آمریکا بده، اینم یک معیار منفیه. به عبارت دیگر من اصلا بدبین هستم که اتفاقا تهران و واشنگتن میتونن تو این زمان بسیار کوتاهی بتونن برن سمت یک مذاکرات که هم هر دو طرف رو قانع کنه و هم خواسته های سابق جامعه بین الملل رو قانع کنه. بنابراین اولویت سیاست های دیگری هست، مانند فشار حداکثری و حمایت حداکثری که واشنگتن نیاز داره که اونا رو به شدت اعمال کنه علیه جمهوری اسلامی و اونا رو بکشه سمت مذاکره و بکشه سمت زانو زدن در برابر آمریکا و زانو زدن در برابر اهداف سابق خودشون، همونطور که بعد از 7.5 سال جنگ با عراق خود بنیانگذار جمهوری اسلامی منجر به نوشیدن جام زهر شد. حتی این نکته که خیلی ها میگن ممکنه جمهوری اسلامی به دنبال وقت خریدن باشه و مذاکره بکنه برای صرف مذاکره کردن، به نظر میرسه که تیم آقای ترامپ هوشیار هستن در این مورد، چون در همین مصاحبه هم میبینیم که مایک والتز میگه، حالا اونطوری که او ادعا میکنه برخلاف دولت‌های اوباما و بایدن به دنبال چانه‌زنی بی‌پایان با جمهوری اسلامی نیستن و به نظر میرسه که خیلی موضع روشنی دارند که یا توقف کامل برنامه هسته ایران و یا تقریبا بدون تعارف میگن گزینه نظامی. ببین بستگی داره دیگه. من به علتی خوشبین هستم به این 2 ماهی که دولت دونالد ترامپ به جمهوری اسلامی داده، در حالی که ابراز دعوت مستقیم به عبارت دیگر جمهوری اسلامی به این مذاکرات
به این وجه به نظر من سیاست غلطی هست. در حال حاضر این 2 ماه نشانه آگاهی دولت دونالد ترامپ، مخصوصا آدمای مانند مایک والتز، مانند مارک روبیو، مانند خود آقای دونالد ترامپ که جمهوری اسلامی در طول تاریخ با دست میزنه کنار، با پا میکشه جلو و دنبال اساساً وقت خریدنه. به عبارت دیگر سیاست خارجی جمهوری اسلامی با این کجدار مریضی و آره و نگفتن در رابطه با مذاکرات و فشار و اینا فقط اینه که وقت بخره و خرش از پل فشار حداکثری بگذره. ولی در این حال در خود دولت آقای ترامپ هم الزاماً چهره‌ای مثل آقای والتز یا مارکو روبیو نماینده تمام صداهای داخل کابینه نیستن. میدونیم که بخش انزواگرا هم قدرت قابل توجهی در دولت آقای ترامپ داره و خود آقای ترامپ هم بارها گفته که تا جایی که بتونه میخواد با توافق و صلح و گفتگو و بدون کشیدن ماشه موضوع رو به خصوص موضوع هسته ایران رو حل بکنه. چطور به نظرتون جمهوری اسلامی از این رویکرد ترامپ ممکن استفاده بکنه و چه مانورهای ممکنه در هفته‌های پیش شروع بده؟ اتفاقا در این 2 ماه‌اندی که گذشته نشون داده شده که جمهوری اسلامی نتونسته مانور بده روی این به اصطلاح جنگ داخلی حزب ریپابلیکن، یعنی حزب جمهوری خواه در آمریکا، که به عبارت دیگر یک بخشی انزواگرا هستن، یک بخشی دیگه هم که خب طبیعتاً پیرو همین حرفای آقای ویتکاف که بهش اشاره کردید پیشتر، به نظرتون الان ویتکاف مثلا در سمت چپ والتز وای نستاده؟ دقیقاً در سمت چپ والتز وای نشده، ولی وایساده، ولی نه آقای ویتکاف و نه آقای روبیو و نه آقای والتز. تصمیم نهایی دست اونا نیست، تصمیم نهایی دست خود دونالد ترامپ و خود دونالد ترامپ از زمان کمپین قبل از ترم اول گفته ما ترجیح میدیم که قراردادی خوبی باشه، چون کاخ سفید رسما تا این حرفای اخیر آقای مایک والتز نگفته یک قرارداد خوب شامل چیه، ماهیت یک قرارداد خوب شامل چیه. ما در بنیاد دفاع از دموکراسی ها نیاز دانستیم که دقیقاً اون رو بگیم. 29 مورد آوردیم در رابطه با برنامه هسته‌ای جمهوری اسلامی و چجوری اون رو بتونیم برچینیم و بسیار خوشحال هستیم که خود آقای مایک والتز و حداقل یک جناح این ادمنستریشن این عبارت رو دارن استفاده میکنن و چنین اهدافی رو میخوان پیش ببرن. اتفاقاً دیدم در صفحه توییترش بعضی از نکاتی که مدیر خود مؤسسه شما منتشر کرده بود رو بازنشر کرده بود. چقدر به نظرتون بدون که وارد تمام جزئیات این 29 مورد بشیم، نکات کلیدی که در گزارش شما هست مورد توجه دولت هم هست و اگر ممکنه اون رو برامون باز کنید که چه هست کلیدی ترین نکاتی که شما به دنبالشید؟ کلیدی ترین بحث فلسفه‌ای، یعنی یه سری در واشنگتن دنبال کنترل تسلیحاتی هستند، یعنی اون چیزی که خود آقای عراقچی در اون کلیپ قبلی اشاره کرده بودن، یعنی یک نوع مذاکراتی مبنای بر برجام، ولی به خاطر اینکه رشدای بی‌نظیری که تو این 3 سال و نیم در رابطه با دولت سابق، یعنی دولت جو بایدن در رابطه با جمهوری اسلامی ما دیدیم و چیزایی دیدیم مانند غنیسازی در حد 60%، تولید اورانیوم فلزی با 20% که یک تعداد بسیار غنی شده و نصب و به کار گرفتن یک سری سانتریفیوژهای بسیار پیشرفته، به نظر میرسه که کنترل تسلیحاتی یا فلسفه کنترل تسلیحاتی دیگه کفایت نمیکنه. دقیقاً باید بریم سمت دیسارمامنت یا به عبارت دیگر سمت برچیدن کامل این برنامه. ممنونم از شما. بهنام طالبلو، پژوهشگر ارشد در بنیاد دفاع از دموکراسی در واشنگتن دی سی. وزیر خارجه جمهوری اسلامی میگه ایران آمادگی کامل برای وضعیت جنگی داره، اما با این حال به گفته او جنگی در کار نخواهد بود. همزمان پیشنهاد استیون ویتکاف، نماینده ویژه دولت آمریکا در امور خاورمیانه، مبنی بر احتمال سفر او یا گروه دیگر از دولت ترامپ به تهران، بازتاب گسترده‌ای در رسانه‌های ایران داشته. نور نیوز، سایت خبری نزدیک به شورای عالی امنیت ملی ایران، نوشته لحن ویتکاف سوء تفاهم‌ها رو برطرف نمی‌کنه چون تغییری در رفتار آمریکا در قبال جمهوری اسلامی دیده نمیشه. ابراهیم روشندل، دیپلمات سابق و کارشناس امنیت ملی از واشنگتن، و جابر رجبی، تحلیلگر سیاسی به ما پیوستن. آقای روشندل، با شما شروع میکنم. چقدر واقعا سفر آقای ویتکاف به تهران رو محتمل میبینید؟ من احتمالش رو 0 میدونم، به دلیل اینکه اون حمایتی که در واقع یا استقبالی که از طرف اصلاح طلبان شده
اینو باید ما در نظر بگیریم که اصلاح طلبان هنوز در مدار درون حاکمیتی قرار دارند. اگر اینها در خارج از حاکمیت قرار داشتند تا حدودی میشد گفت که از یک ظرفیت فشار برای آقای خامنه‌ای استفاده کنند. جریان روزنه‌گشایی که با آقای پزشکیان و در واقع تجمیع نیروهای اعتدالگرا و اصلاح طلب در تیم آقای پزشکیان شروع شد، تلاشش بر حل منازعات از طریق دیپلماتیک بود. ولی با توجه به موضع‌گیری‌های تندی که آقای خامنه‌ای داشت و در واقع من پیش‌بینی هم کرده بودم که با اصرار جریان اعتدالگرا یا میانه رو در داخل حکومت و تقویت این بخش، جریان رادیکال تلاش خواهد کرد که فشار خودش رو روی آقای خامنه‌ای برای تند کردن موضعش اعلام کنه. در هر صورت مایلم این رو عرض بکنم که اصلاح طلبان هنوز از اون 3 مورد اختلافی که در بحث هسته‌ای و موشکی و همچنین نیابتی هست، با توجه به فشارهای جریان رادیکال هنوز نتونستن ظرفیت روشنی یا جایگزینی رو در مقابل آقای خامنه‌ای قرار بدن که بتونه تلاش‌های اونها برای طی مسیر دیپلماتیک رو هموار بکنه. بنابراین فعلا این مسئله بسیار نامحتمل هست که آقای ویتکاف بیاد و اگر هم این سفر اتفاق بیفته، طبیعتاً از 3 موضوع مورد اختلاف که یکیش بحث هسته‌ای هست که اون رو روس‌ها میتونن در واقع میانجیگری بکنن و خارج کردن اورانیوم شاید اولین قدمش باشه، ولی در رابطه با بحث توسعه توان موشکی ایران و همچنین بحث نیابتی ها دست خالی باز خواهد گشت و این روند به نظر من اگر در مسیر مذاکره هم قرار بگیره، روند طولانی تری رو در فضای تعامل بین ایالات متحده آمریکا و جمهوری اسلامی تحمیل خواهد کرد. آقای رجبی، به نظر میرسه که دیگه حرفای آقای والتز رو اگر معیار قرار بدیم، گزینه‌ای که ایالات متحده جلوی ایران گذاشته خیلی روشن دودویی از باینری هست، یعنی یا توقف کامل تمام برنامه هسته ایران یا احتمالاً رویارویی نظامی. آیا برداشت شما هم همین هست و اگر اینطور هست به نظرتون خامنه‌ای چطور در این بازی وارد خواهد شد؟ درود بیکرام. آقای فرداد، بذارید این مسئله رو یه شکل دیگه ببینیم، یه ذره فارغ از جزئیات. امروز جهان، خب ترامپ اومده یا دنیا میگه که آقا من مشکلاتشو میذاره جلو، میذاره رو میز که الان دنیا چه مشکلاتی داره، مسائل چیه. یک موقع یک جور با همدیگه رقابت ها وجود داره، چین، آمریکا، اروپا. یک موقعی نه مشکله. ببینید جمهوری اسلامی در گذشته نمیتونست نظمی رو در منطقه درست کنه یا قواعد بازی رو بچینه، اما قاعده بر همزن بود. یعنی میومد اگر مثلا طرف‌هایی داشتن یک نظم جدیدی درست میکردن، قاعده جدیدی درست میشد، جمهوری اسلامی به هم میزد. سعودی داشت مثلا موضوع فلسطین رو حل میکرد، اونها اومدن انجام دادن. امروز به نظرم جهان رسیده به یک جایی که یکی از این مشکلات جمهوری اسلامیه. خب حالا موضوع جمهوری اسلامی هم باز تقسیم میشه در جاهای مختلف. موضوع فقط هسته‌ای نیست. من عقیده دارم اگر موضوع هسته‌ای بود فقط، با همه اینی که ما در مورد 60 100 هر چیزی صحبت بکنیم، مذاکرات خیلی زودتر شروع شده بود. موضوع اون مشکلیه که الان جهان، همسایه‌های ایران بعد از 7 اکتبر به خصوص جهان باش روبروه، باید این مشکل رو حل کنه. حالا این مشکل چجور حل میشه؟ تغییر رفتار جمهوری اسلامی یا تغییر جمهوری اسلامی. خب حالا تغییر رفتار میکند جمهوری اسلامی، خامنه‌ای پاسخ میده نه، ما تغییر نمیکنیم، میخواهیم ادامه بدیم. حالا میشود تغییر جمهوری اسلامی. ببینید وقتی عراقچی میگه که حرف خیلی مهمه، میگه که هلال احمر آماده برای شرایط جنگی ولی ما جنگ نخواهیم داشت. یعنی چی؟ یعنی جمهوری اسلامی داره به این جای میرسه که یا بگه من میخوادم به خارج فکر کنم، این رو بگه که ما آماده زمین سوخته هستیم، یعنی هیچی از ایران باقی نذاریم اما عقب نشینی نکنیم. اون برام نگاه بکنید آقای فرداد، واقعیت باید آدم واقعی حرف بزنه. خامنه‌ای شخصیتا اگه امروز بخواد کوچکترین تغییری بده، یعنی باید بیاد اعتراف بکنه که این 30-40 سال اخیر میلیاردها میلیارد هزینه‌های سنگینی که خودش داده از اون فرمانده‌های سپاه، مردم ایران، مردم منطقه سر هیچ و پوچ بوده. به نظرم ما داریم به لحظه حساسی تبدیل میرسیم که باید نگاه بکنیم آیا کسانی در خود جمهوری اسلامی به این نتیجه میرسند که واقعا دیگه این مشکل جهانی شده و جهان میخواد این مشکل حل بکنه، یا نه
اونها میخوان مسیر دیگه ای برن. قبلا هم عرض کردم من فکر میکنم مسیری که برای صدام حسین و نظام بس رفت جلو، از اون مذاکرات بگیر تا اون مسئله برای جمهوری اسلامی علی خامنه‌ای داره طی میشه با المان‌های جدید، با مسائل جدید. آقای روشندل، به نظر میرسه که خیلی از کارشناسا همونطوری که در همین برنامه هم داریم میبینیم تقریباً اتفاق نظر دارند که خامنه‌ای احتمالاً پای میز مذاکره نخواهد آمد و اگر چنین بشه به نظر میرسه که گزینه دیگری جز برخورد نظامی نخواهد بود از سمت آمریکا. آیا فکر میکنید اگر چنین سناریویی پیش بیاد این برخورد شبیه به چیزی شبیه مثلا نابود کردن برنامه هسته‌ای صدام حسین یا بشار اسد خواهد بود یا یک اقدام فراتری خواهد بود که ممکنه به سقوط نظام بیانجامه؟ بله خیلی متشکرم. ببینید در بین موضوعاتی که میشه گفت فضای بین تعامل بین کشورها هست، ما 4 تا فاکتور داریم. یکی فضای تعامل بر اساس همکاری، یکی رقابت، یکی تهدید و آخریش منازعه هست. از 3 موضوعی که مورد اختلاف هست بین جمهوری اسلامی و ایالات متحده آمریکا، خب آقای ترامپ یک قدم در واقع عقب‌تر از جمهوری اسلامی، از استیج اول که همون روند طی فرآیند مذاکره هست شروع کرده. حالا 2 ماهی هم که تعیین شده برای در واقع ایجاد یک ائتلاف بین‌المللی و برای متوجه کردن تهدیدات جمهوری اسلامی هست. میشه گفت در بحث هسته‌ای آقای ترامپ تلاش میکنه که مکانیزم ماشه رو فعال بکنه و از طریق ابزارهای بین‌المللی این کار رو انجام بده، ولی جمهوری اسلامی یک قدم جلوتر افتاده و فضای تخاصم رو از الان در پیش گرفته و مذاکراتی هم که آقای خامنه‌ای صحبت میکنه در فضای تعامل نیست، در فضای بازدارندگی است. به همین دلیل این احتمال وجود داره که این روند مذاکره یا اعتبار بخشیدن به دیپلماسی از سوی ایالات متحده آمریکا تقریبا 1-2 ماهی رو طی بکنه، ولی این به معنی این نیستش که طی این 2 ماه هیچ اتفاقی ممکنه بین این 2 کشور نیفته. به خاطر اینکه در هر 3 سطح، یعنی هم در بحث فعالیت‌های هسته‌ای جمهوری اسلامی که نگاه پیشرو داره جمهوری اسلامی و تلاش میکنه که این فعالیت‌ها رو سرعت ببخشه، در بحث موشکی ارتقای توان موشکی ایران تهدیدها رو فزاینده کرده و میتونه محرک خوبی برای ایجاد تنش نظامی در کوتاه‌ترین زمان باشه که خب نگاه ایالات متحده آمریکا و اسرائیل بر دفع تهدیدات هست، نه حمله سازماندهی شده به خاک ایران شبیه عراق یا شبیه لیبی. ولی در رابطه با بحث نیابتی سازی، همون وضعیتی که الان ما در یمن میبینیم، یک نکته بسیار مهم رو من اینجا میخوام خاطر نشان بکنم که معتقدم اولین بار هست که این رو من در این برنامه و برنامه هایی که قبلا صحبت کردم با رسانه‌های دیگه صحبت کردم بگم. اونم اینه که بعد از حذف رهبران گروه های نیابتی که جمهوری اسلامی به اونها هم فضای فعالیت در حوزه دیپلماسی رو داده بود و هم در فضای میدان، حذف اینها باعث شد که رهبران درجه 2 در این گروه های نیابتی حاکم بشن و اینها نوع فعالیتشون با جمهوری اسلامی کاملا متفاوت از اون وضعیتی که سید حسن نصرالله یا سنوار یا اسماعیل هنیه داشت که بتونن بعضا مذاکراتی رو یا فضای رسانه‌ای یا تهدیداتی رو ایجاد بکنن. اینها صرفاً دستورگیرنده مستقیم از جمهوری اسلامی هستند، این رهبران درجه 2 و مجری برنامه‌هایی هستند که جمهوری اسلامی از اونها میخواد، به ویژه در یمن که الان ما شاهدش هستیم. من نگرانی بیشترم از اینه که این رهبران درجه 2 به صورت سرخود اقداماتی انجام بدن که در یمن دارن انجام میدن و اینها به حساب جمهوری اسلامی باشه. در اون فضا این تنش اگه شدت بگیره، یعنی تنش نظامی شکل بگیره، طبیعتاً روی هر 3 فاکتور، یعنی هم زدن برخی تأسیسات هسته‌ای و قطع زنجیره تولید یا پیشروی جمهوری اسلامی به سوی بمب اتم رو تأثیر خواهد گذاشت. بخش دومش در مورد زدن انبارهای موشکی سپاه هست و بخش سوم در نیابتی ها ممکنه برخی از فرماندهان سپاه رو در داخل به صورت نقطه‌ای حذف بکنن، مشابه همون چیز که ما در رابطه با رهبران حماس و حزب الله دیدیم. در هر صورت نکته آخر من اینه که تا رسیدن به اون نقطه به نظر من فاصله داریم، ولی ابعاد تنش نظامی ایالات متحده آمریکا
در اون سطحی که مشابه عراق باشه یا مشابه لیبی باشه نخواهد بود و ما باید تلاش بکنیم که این جریانات معترض در داخل کشور رو به خوبی رصد کنیم و ببینیم که مسیر اون تلاش‌ها به کجا خواهد انجام. آقای رجبی، هم خامنه‌ای هم دولت جمهوری اسلامی از جمله چهره‌های مثل عراقچی حرف از این میزنن که آمادگی جنگی هم در ایران وجود داره. آیا واقعا به نظرتون دست جمهوری اسلامی الان کاملا خالی است با توجه به ضرباتی که گروه‌های نیابتیش دیدن، یا هنوز هم امکانات و توانایی‌هایی چه در داخل چه به واسطه گروه‌های نیابتیش داره که اگر کار به رویارویی نظامی بکشه بتونه چه ایالات متحده رو مستقیما چه کشورهای متحدش رو در منطقه به اندازه‌ای مورد آزار قرار بده که بتونه امنیت منطقه رو، امنیت آمریکا رو مختل بکنه؟ آقای فرداد، اول یه نکته بگم. من اعتقاد ندارم دو تا راه حل وجود داره، فقط یا مذاکره یا جنگ مستقیم با آمریکا. راه حل سوم، شاید هم چهارمی وجود داره. راه حل سومش فکر می‌کنم یک راه حلی شاید دارن یک سریا در اروپا و آمریکا به دنبال این راه حل هستند که یک مقداری قسمتی از حاکمیت رو یا حاکمیت در گذشته رو اتفاقاتی رو رقم بزنن، بتونن یک کاری رو در داخل حکومت انجام بدن. خیلی بعید نیست. و راه‌های دیگه جنگ هم الان جنگ‌ها تغییر کرده. ببینید مسئله پیجرها وقتی پیش اومد، میخوام بگم امکاناتی که جمهوری اسلامی پیش داره، وقتی مسئله پیجرها پیش اومد یک سبک جدیدی از جنگه. ببینید وقتی ما الان با سایبر روبرو هستیم، گروه‌های هکری مخالف جمهوری اسلامی که دولت‌ها هم وابسته نیستن، یک موقع هکی انجام میدن، میتونن جمهوری اسلامی رو فلج بکنن. یک جنگ ترکیبی میتونه اتفاق بیفته. اما جمهوری اسلامی بیش از اینی که ما صحبت بکنیم توان هجوم داره، باید صحبت از توان دفاع بکنیم. آیا توان دفاع داره؟ نیروهای نیابتی الان هم زنده هستند به این عنوانی که بله، اگر حوثی‌ها رو جمهوری اسلامی دستور بده موشک‌ها رو بزنید، همین الانش من اعتقاد دارم و خبر دارم اینه که جمهوری اسلامی موشک‌هایی به حوثی‌ها مثل فاتح 110 داده که امکان زدن بعضی از محل‌های آمریکایی وجود داره، اما نمیزنه به دلیل اینکه میدونه باید هزینه سنگینی پرداخت بکنه. از اون ور شما مثلا میبینید در دور قبلی حوثی‌ها اگر موشکی میزدن گاهن در مثلا بین 10 تاش یکیش میشست، اما الان نمیشینه. جمهوری اسلامی بعد از حمله اسرائیل خیلی معادله به وقتی که اومد به جمهوری اسلامی حمله کرد، معادله خیلی تغییر کرد. جمهوری اسلامی یک سیلی خورد که فهمید که خیلی موضوع پیچیده است. یعنی که شما مسئله هجوم موشک‌های جمهوری اسلامی از نظر کمیت خیلی زیاده، عدداً خیلی زیاده، اما دفاع بتونه انجام بده، این مسئله خیلی مهمه. وقتی که اون نیابتی‌ها آیا میتونن قاعده رو به هم بزنن؟ موقعی میتونن به هم بزنن که اون سر داستان در جمهوری اسلامی قوی باشه، بتونه این خون رو پمپاژ کنه به اونها. وقتی اون نتونه اونها رو دفاع بکنه، بسیار نمیتونن. از اون ور شما بیاید در مورد نیروهای نظامی جمهوری اسلامی نگاه بکنیم. نیروهای نظامی جمهوری اسلامی یک ارتش کلاسیک نیست که بگویید که شما اون جنگال قوی داره، بگویید که مثلا آواکس داره، مثلا خیلی دستگاه اطلاعاتی قوی داره، کشتی‌های جنگی واقعی داره، نه اینی که کشتی مثلا نفتکش‌ها رو تبدیل کرده باشن به نیروی چیزی، یا هواپیماهای پیشرفته‌ای داشته باشه. خب مبتنی بر پهپاد و موشکه. وقتی مبتنی بر پهپاد و موشکه بس میشه با اون مقابله کرد. به نظرم جمهوری اسلامی امکان این رو داره که هزینه سنگینی رو تحمیل بکنه، اما باید برسیم به اون جایی که دنیا ببینه که آیا این هزینه سنگین در مقابل هزینه‌ای که قبلا پرداخت شده و احتمال داره بعداً پرداخته چقدر، اون حد و فاصله‌اش چقدره. اما نکته آخرم که می‌خوام عرض بکنم اینه که جمهوری اسلامی و شاید بین علی خامنه‌ای و بعضی از افراد دیگه در داخل حکومت، من فکر می‌کنم برای اولین بار یک دو دستگی واقعی پیش اومده و خیلی دارن در خارج رو این دو دستگی حساب می‌کنن. ممنونم از هر دوی شما. جابر رجبی، تحلیلگر سیاسی، و ابراهیم روشندل، دیپلمات سابق و کارشناس امنیت ملی از واشنگتن.
به دنبال ادامه ناآرامی‌ها در ترکیه، رئیس جمهوری این کشور اپوزیسیون رو به تحریک مردم متهم کرده. رجب طیب اردوغان گفته نمایش مخالفان دولت به زودی تموم میشه و اونها بابت شری که به پا کردن احساس شرمساری خواهند کرد. اجازه بدید تصاویر زنده رو ببینیم از استانبول، جایی که همچنان تظاهرات ضد دولتی ادامه داره. بعد از بازداشت اکرم اماموغلو شهردار استانبول، اعتراضات خیابانی در ترکیه حالا وارد ششمین شب شده. به گفته وزیر کشور ترکیه از آغاز تظاهرات 5 روز پیش در اعتراض به بازداشت اکرم اماموغلو شهردار استانبول، بیش از 1100 نفر در سراسر ترکیه بازداشت شدند. در همین حال شبکه اجتماعی اکس که مالکیتش متعلق به ایلان ماسک چندین حساب کاربری متعلق به چهره‌های مخالف دولت ترکیه رو به حالت تعلیق درآورده. اتحادیه اروپا اما از مقامات ترکیه خواسته به حق اعتراضات مسالمت‌آمیز شهروندان احترام بذارن. تصاویر زنده رو می‌بینید از استانبول. اجازه بدید بخشی از صدای تظاهرات رو بشنویم و بعد می‌خوام یک فایل صوتی از گفته‌های رجب طیب اردوغان براتون پخش کنم. O gün vandalların saldırılarında yaralanan polislerimizin تنها کسایی که مسئول وضعیت افسران پلیس زخمی شده در حملات خرابکارانه، شکسته شدن شیشه مغازه‌ها و میلیاردها لیر آسیب به اموال عمومی هستند، رهبرای اصلی اپوزیسیون و تیمشن که برای ورود به خیابون‌ها فراخوان دادن. اونا حق سیاسیشونو در مجلس و از قوه قضاییه دریافت خواهند کرد. اونچه تو 5 روز گذشته شاهدش بودیم دوباره حقیقت رو به ما نشون داد. کشوری مثل ترکیه داره یه اپوزیسیون اصلیه که از نظر آینده نگری، بینش و کیفیت بسیار ابتدایی و ضعیفن. یک بار دیگه مشخص شد که نمیشه به اونها برای اداره یک شهرداری هم اعتماد کرد، چه رسه به اداره یک کشور. با ادامه اعتراضات در ترکیه و با وجود هشدارهای maqamat دولت، معترضان در این کشور میگن تا زمان اجرای عدالت به اعتراض ادامه میدن. شما در اینجا مردم را میبینید. ما تلاش میکنیم صدایمان را به دولت برسانیم. تنها چیزی که ما میخواهیم اجرای عدالت است. ما در این کشور از اضطراب، ترس و فشار خسته شده ایم. همه چیز باید آزاد و برابر باشد. این تنها چیزی است که مردم میخواهند. مرداد فرهمند، تحلیلگر مسائل خاورمیانه از استانبول با ماست. آقای فرهمند، در این سال‌ها آقای اردوغان همواره به عنوان یک رهبر قدرتمند در منطقه شناخته شده، حتی از کودتا هم جان سالم به در برده. آیا این اعتراضات نشانه‌ای از تضعیف قدرت اوست به نظر شما یا میتونه این رو هم پشت سر بذاره؟ در شرایط کنونی به نظر نمیرسه که آقای اردوغان تضعیف شده باشه به اون معنا که نتونه این اعتراض‌ها رو از سر بگذرونه. به نظر میاد که در نهایت موفق بشه که این اعتراض‌ها رو مهار بکنه. این که می‌بینیم شمار تظاهر کننده ها زیاده و اینکه همچنان تو خیابون‌ها موندن و کارشناسان اقتصادی پیش بینی به در واقع هشدار دادن به اینکه بعد بازار خودش رو آماده کنه برای اینکه این اعتراض‌ها طولانی هم بشه. دلیل این پایداری و جمعیت زیاد این هستش که این اعتراض‌ها خودجوش نیست، بلکه کاملا سازمان یافته است و وقتی که سازماندهی وجود داشته باشه و ما مواجه باشیم با دومین حزب بزرگ ترکیه که همین حزب جمهوری خلق باشه با شمار بسیار زیادی هوادار و عضو، در نتیجه میتونن خیلی به راحتی این تظاهرات گسترده‌ای رو به مدت طولانی سازمان بدن و اداره بکنند که می‌بینید دارن این کار رو میکنن. اما این به این معنا نیست که لزوما میتونن که آقای اردوغان رو به عقب نشینی وادار بکنن، چون عقب نشینی آقای اردوغان بهاش برای سنگین خواهد بود. اگه بخواد که در برابر این تظاهرات عقب بنشینه دیگه از اون بعد به یک معنا وا خواهد داد، یعنی دیگه نمیتونه این سلسله عقب نشینی ها رو کنترل بکنه و بنابراین پیش بینی میشه که همچنان بر سر موضعش بایسته و این تظاهرات رو هم از سر بگذرونه، هرچند که این تظاهرات به هر حال برای آقای اردوغان هم پیامدهای سیاسی و پیامدهای اقتصادی ناگواری خواهد داشت. اصلا چه شد که کار به اینجا کشید آقای فرهمند؟ دم انتخابات هم نیستیم، 3 سالی همچنان فرصت وجود داره. چرا الان او رو بازداشت کردن؟ چرا الان این اعتراضات اینقدر گسترده شده، حتی به شهرهای کوچیک هم کشیده؟
خب این در آستانه این بود که قرار بود که در کنگره حزب جمهوری خلق نام آقای اماموغلو به عنوان نامزد این حزب در انتخابات آتی مطرح بشه. انتخابات آتی 3 سال دیگه است، ولی احتمال انتخابات پیش از موعد هستش. هر دو طرف، هم حکومت هم اپوزیسیون، خواهان انتخابات پیش از موعدند. حکومت از این رو که اگر انتخابات پیش از موعد برگزار بشه، باز هم آقای اردوغان این شانس رو خواهد داشت که یک دوره کامل دیگه رئیس جمهور بشه. و اپوزیسیون هم از این رو که به دلیل وخامت وضع اقتصادی در ترکیه و همچنین به دلیل اینکه سال گذشته تونستند در انتخابات شوراهای شهر و شهرداری ها پیروزی چشمگیری به دست بیارن، شانس خودش رو بالاتر دیده و آقای اماموغلو هم نسبت به کاندیدایی که حزب جمهوری خلق در سال گذشته در ائتلافی با دیگر احزاب مخالف معرفی کرده بود خیلی بیشتر می‌بینه. اون به هر حال شخصیت کاریزماتیکی، محبوب، سابقه خوبی به عنوان شهردار ترکیه، شهردار استانبول داره و اینها فاکتورهایی بود که باعث می‌شد که حزب جمهوری خلق هم خواهان انتخابات پیش از موعد باشه. پیش بینی می‌شد که یعنی این روند کمتر از 3 سال باشه و پرونده برای آقای اماموغلو هم از چند سال پیش داشت در واقع مقدماتش چیده شده بود تا به اینجا رسید که این پرونده مطرح شد. در گوشه کناری هم گفته میشه که خود دبیر کل حزب جمهوری خلق آقای اوزدور اوزل، همون کسی که تصویرش رو پخش کردید که داشت در جمع تظاهر کننده ها سخنرانی میکرد، او هم خیلی ناخرسند نیست از اینکه آقای اماموغلو رو دستگیر کردن. حتی عده‌ای میگن که اون خودش هم به یک نوعی ممکن که راه رو برای این هموار کرده باشه، چرا که اگر که آقای اماموغلو محروم بشه از اینکه در انتخابات آتی نامزد بشه، شانس آقای اوزل بالا میره و در نتیجه گرچه آقای اوزل خیلی داره با حرارت تشویق میکنه که تظاهرات ادامه پیدا بکنه، از این فرصت هم برای مطرح کردن خودش استفاده میکنه، همین که اینکه شانس خودش رو بخواد بیازماید در این انتخابات ریاست جمهوری آینده. درسته که در ترکیه احزاب قوی هستند و بالاخره بخشی از نزاع هم دعواهای حزبیست و ایدئولوژیک، هم به نظر میسه که یک اختلاف بزرگتری هم شاید در سطح تعریف قانون اساسی در ترکیه وجود داره. یعنی یک شکافی بین بخش سکولار و مذهبی تر ترکیه، یه شکافی بین استانبول و شهرهای ساحلی و شهرهای مرکزی تر ترکیه وجود داره. چقدر فکر میکنید که آقای اردوغان برنده این شکاف میتونه باشه در طولانی مدت و چقدر احزاب دیگری که دارن با او مبارزه میکنن میتونن از این به نفع خودشون استفاده کنن؟ ببینید در واقع ما الان 2 تفکر رو در برابر هم دیگه میبینیم، 2 جریان سیاسی، 2 ایدئولوژی. از یک طرف مخالفان آقای اماموغلو در واقع نمایندگی میکنه جریان سکولار غربگرا رو در ترکیه، یعنی کسانی رو که در ترکیه که میخوان که ترکیه خودش رو به عنوان یک کشور اروپایی ببینه و جزئی از بلوک اروپا تعریف بشه، کشوری باشه که نگاهی به غرب داشته باشه. کمابیش ترکیه تا پیش از اینکه آقای اردوغان سر کار بیاد همین گونه بود و این ترکیه بود که آتاتورک میخواست که این گونه باشه. از طرف دیگه ما آقای اردوغان رو داریم که او در خودش رو در بخشی از مردم ترکیه رو نمایندگی میکنه که اینها یک دلبستگی به گذشته خودشون در دوران امپراتوری عثمانی دارند، ریشه های عمیق ملی و مذهبی دارند و سنتی تر و محافظه کارترند و اینها خودشون رو بخشی از بلوک اسلام میخوان تعریف کنن. اون بخشی که خودش در بلوک اسلام میبینه در دوران آقای اردوغان پیروزی هایی به دست آورده و این پیروزی اخیرش در سوریه هم خیلی تشویق کرده، یعنی اینکه ترکیه تونست سوریه رو هم به دست بیاره که پیروزی بزرگی است. این باعث میشه که در واقع این قدرت معنوی این جریان بالاتر بره و از طرف دیگه پیوستگیش با جریان راست در سراسر جهان که در حال حاضر رو به گسترشه، ما می‌بینیم از آمریکا تا اروپا، به نظر میرسه چشمانداز روشنتری رو برای جناح آقای اردوغان ترسیم کنه تا اینکه مخالفانش در جناح غرب گرا. ممنونم از شما مهرداد فرهمند، تحلیلگر مسائل خاورمیانه از استانبول با ما و ما هم آرام میرسیم به پایان برنامه 24 امشب. اجازه بدید برنامه رو با همین تصاویر زنده استانبول به پایان ببریم. Kendilerine bir kahve alsınlar, konuşmanın sonuna kadar birazcık düşünüp taşınsınlar bakalım.
arkadaşlar, dün biraz önce anlattığım uzun süreçle 19 Mart'ta bir